الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. هفته گذشته در بحث موعظه و بخشی از اهمیت اون و چگونه در قرآن کریم اومده صحبت کردیم. امروز به مطالب دیگری در اون باب خواهیم پرداخت و به اضافه اینکه آداب موعظه کردن رو و وسایل اون رو معرفی میکنیم. مهمان گرامی برنامه امروزمون جناب دکتر عبدالعلیم احمدزی هستند. خیلی خوش اومدید. جزاک الله خیر. و با بینندگان سلام علیکی بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله و صلاة و سلام علی رسول الله و علی آله و اصحابه اجمعین و بعد. نخست از همه خدمت استاد گرامی استاد زهرابی و خدمت تمام بینندگان عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستم. مسئله موعظه حسنه و انسان با حکمت و موعظه، حالا خدا در قرآن کریم فرمود ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظه الحسنه و این بهش اشاره شد. این بحث دعوته. در کاربرد شخصی و زندگیمون خیلی مواقع هست که نبودن حکمت و نبودن موعظه حسنه فرزندهای ما رو، افراد اطراف ما رو، کسانی که باش در تعامل هستیم رو وارد یه خطایی در انتخاب میکنه. من دیروز یکی از خانواده، یکی از کسانی که نزدیکان ما هست قصد ازدواج داشت و موردی که انتخاب کرده بود یک موردی بود که کل خانواده تقریبا مخالف بودن. برادرهاش، خواهرهاش، خانواده، مادرش، بقیه هم مخالف بودن. خودش تنها بود و اما اینجا اون رأی خودش رو بقیه هم که داشتن صحبت میکردن هیچ کدومشون به اسلوبی که درش حکمت باشه یا درش موعظه حسنه باشه نبود. یکیشون پرخاشگری میکرد که اگه تو این ازدواج رو بکنی من دیگه برادر من نیستی. یکی دیگرشون میگفت که خیلی از چیزهای بد رو نسبت میداد به این خانواده عروس. یکی هر کدومشون به نوعی حرفی میزد که هیچ کدوم از اینها درش نه رأفت بود نه رحمت بود، نه اینکه راهکاری رو نشون بدن. چقدر مؤثر میدونید مسئله موعظه حسنه و حکمت در حتی به بعد فردی نه بعد دعوی؟ بله. بسم الله الرحمن الرحیم. بدون شک انسان ها به شکل عام تغییر پذیر هستند. خداوند در سرشت انسان ها این به آفریده است که بله. اونها تغییر پذیر هستند، از یک حالت به حالت دیگری برمیگردن، یا خوب یا بد. پیامبر صلی الله علیه و آله همیشه می دعا میکرد که اللهم یا مقلب القلوب والابصار قلب قلوبنا الى طاعتك، یا مصرف القلوب والابصار صرف قلوبنا الى طاعتك. یعنی ما قلب چی معنی؟ قلبی است که قابل تغییر و تبدیل هست، منقلب میشه از یک حالت به حالت دیگر. این حالت انسان ها هست و انسان ها عموما به شیوه خوب نیاز دارن، به اسلوب خوب نیاز دارن. ما اگر یک موضوع را به زشتی با مردم یاد آوری بکنیم و هدف ما یک هدف شاید نیک باشد، این زشتی ما سبب تأثیرات عکسی می شود. تأثیرات عکسی در بین مردم ایجاد می کند. شاید نیت ما هم خوب باشد و موضوع هم خوب باشد ولی شیوه ما غلط هست. همین مثالی که خودتان عرض کردین که همین چهاربر جوان کسی که جمع شده بود از خویش و قوم، برادر و پدر، نیت همه خوب بود ولی اسلوبشان خوب نبود. شاید در بین 10 شخص یک شخص اسلوب خوبی داشته باشه که میخواست این شخص قناعت بدهد تا از نظر خود برگرده یا تغییر ایجاد بکنه در نظر خود. ببینید همین شخصی که به انجام یک کار اقدام کرده است، در بین 10 شخص هم یک شخص انتخاب بکنه که این شخص خیرخواه ما هست. درست است. شاید پدر هم زشت باشد، برادر هم زشت باشد، خواهر، کاکا، عمو، همگی خیرخواه از این شخص است. چون که اسلوب خوب نیست، شیوه صحبت کردن، شیوه تعامل این شخص متنفر ساخت. در بین 10 شخص این شخص یک نفر انتخاب میکند که اونمو خیرخواه ما هست. این خیرخواه چی کرده است؟ با اسلوب خوب، با اسلوب نرم، با دلایل، با
مسائل عقلی و قناعت داده است که به این دلیل شما باید این کار انجام ندید. پس اینجا چی شد؟ اینجا موضوع همه حکمت در دعوت بسیار یک موضوع اساسی است. یعنی ما نمیتونیم یک شخص رو مجبور بسازیم که این کار حتما انجام بده، یک با اسلوب عسکری یا نظامی که ما میگیم که باید این کار انجام بده، اگر نبودی ما شما را چنین و چنان میکنیم. نه خیر، شاید تاثیر بکند. حتی این شیوه اکثر پدرها هم است که با فرزندانشان این شیوه را انتخاب میکند، همش بر اساس جبر و فشار هست که این کار انجام بده. حالا یه بخشش بر اساس جبر و فشار از، بخش دیگه هم حالا اسلوب‌های باز اونم از اسلوب‌های فشار آوردن هست بر طرف مقابل، که با فحاشی کردن، با پرخاش کردن، با نسبت دادن اقوال بد، با نسبت دادن اعمال بد به طرف مقابل میخواد به زور اونو وادار کنه به انجام کاری. حتی ما در رابطه حدیث پیامبر صلی الله علیه و آله خیلی حدیث زیبا است که در رابطه به این مسئله فرموده است که من رأى منکم منکرا فلیغیره بیده فإن لم یستطع فبلسانه فإن لم یستطع فبقلبه. یعنی 3 اسلوب تغییر یک منکر برای ما پیامبر صلی الله علیه و آله بیان نموده است که اول به دست او منکر باید من از بین ببره، اگر نشد به زبان، اگر نشد به قلب. باز در اینجا علما این 3 شیوه را تفسیر کردن، مثل که امام شوکانی در کتاب سبل السلام هم ایره اشاره زیبایی کرده است که میگوید اسلوب اولیش به حکام چی است تعلق میگیرد. یک حاکم یک کشور که باشد، اونها باید یک منکر به دست تغییر بده، چرا که اونها قوت دارن، اونها زور دارن، قوه قهریه دارن، میتونه که تغییر به چی بکنه، یک منکر به زور تغییر بده. و بلسانی و دی رابطه باز پدر هم گفته است که پدر هم دی قوه قهریه شامل است. یک فرزند خود میبینه که کار نشایسته میکند و رو به دست چی بکند، منع بکند. و فإن لم یستطع فبلسانه، میگوید این وظیفه علما هست. لسان یعنی به زبان، تغییر منکری وظیفه علما است. مردم دعوت کو، مردم نصیحت کو، از منکر اونها را منع کو، به خوبی ها اونها را امر کنین. این اسلوب علما است. فإن لم یستطع فبقلبه، میگوید قلبه وظیفه عموم این مسلمان ها هست. عموم مسلمان ها نه قوه قهریه دارن، نه زبان دارن. یک منکر دیدن در قلب خود را بد ببینن. اگر نه در زبان گفته میتونه و نه در دست، باید قلب خود را اقلا بد ببینن. اقلا. این تقریبا یک تفسیر است. تفسیر دومی را هم که علما و محدثین دی رابطه به حدیث گفتن که نه خیر، این هر 3 شامل هر مسلمان می شود. هر 3 شامل هر مسلمان می شود. اگر شما یک منکر را دیدین که به دست را منع کرده، میتونید باید به دست منع کنید. اگر نمیتونستین به زبان منع کنید، اگر نمیتونستین رو به قلب خود منع بکنید. شامل پدر هم می شود، عالم هم می شود و یک شخص امی هم می شود. همه باید از هر 3 شیوه کار بگیرن. یک چیز رو در ابتدای فکر کنم در برنامه قبلی بود صحبت کردید که اینکه همون گونه که موعظه حسنه داریم، موعظه سیئه هم هست. آیا مثال هایی برای این وجود داره در قرآن، در حدیث، در جای دیگه ای که باشه؟ چون در قرآن کریم کل قرآن رو به اسم موعظه نام میبره، میفرماید این موعظه هست، هدی و موعظة للمتقین، یا میفرماید در آیه چندم هست، در سوره نور 34 سوره نور هست میفرماید، یا در سوره یونس هست میفرماید که جاءتکم موعظة من ربکم، این قرآن موعظه از طرف خدا برای شما اومده. یا میفرماید و هذا بیان للناس و هدی و موعظة للمتقین. و در آیه دیگری خیلی جالب اینجاست که این نقطه ولو انهم فعلوا ما یوعظون به لکان خیرا لهم، یعنی اگر به این موعظه عمل میکردن براشون خیر بهتر بود. بله. آیا این موعظه فقط مقصود قرآن هست یا نه موعظه سیئه هم وجود داره؟ اول باید به ایمان داشته باشیم که قرآن همش موعظه حسنه است. بله. قرآن کریم از اول تا آخر همش موعظه حسنه است، با اسالیب مختلفی که بیان کرده است. در مسائل تشریعی، در مسائل اخلاق، در مسائل معاملات، در مسائل دعوت، در مسائل عبادت، تمام مسائلش موعظه حسنه است. خود قرآن موعظه است. خدا نمیتونه میگه که و موعظه للمتقین. همین قرآن کریم موعظه است که دیگرها از اون پند بگیره. حتی علما در رابطه با موعظه قرآن کریم میفرمایند که قرآن کریم آنقدر کتاب عظیمی هست، آنقدر تاثیرناک است که نه تنها بالای انسان ها، بالای جمادات هم تاثیر خود را دارد. لو انزلنا هذا القرآن على جبل
لرأیته خاشعا متصدعا من خشیت الله. این قرآن آنقدر موعظه عظیمی هست، تأثیرناکی است. اگر بالای کو نازل میشد، خداوند متعال میگوید که این کو از قوت این کتاب، از عظمت این کتاب، از قداست این کتاب چی میشد؟ لرأیته خاشعا متصدعا، خشوع میکرد، خوف و ترس و لرز در این کو ایجاد میشد. این چیز یعنی این موعظه قرآن است که حتی قرآن کریم وقتی که پیامبر صلی الله علیه و آله یک در بین صحابه می نشست، یک آیه را تلاوت میکرد، این آیه تاثیر میکرد برایشان، خودش موعظه بود، مطلق تلاوت قرآن کریم. درست است. حتی قرآن کریم بالای پیامبر صلی الله علیه و آله تاثیر میکرد. برای صحابی جلیل قدر که میگوید عبدالله بن مسعود رضی الله عنه فکر میکنم، میگوید که یا عبدالله اقرا علی القرآن، و برش میگه یا رسول الله اقرا علیک و علیک انزل، این کتاب بالای تو نازل شده است، خلاف ادب است که من این در محضر شما تلاوت کنم. میگوید که انا احب ان اسمعه من غیری، دوست دارم که از دیگران بشنوم. این صحابی تلاوت قرآن آغاز کرد و پیامبر صلی الله علیه و آله گوش میداد تا که به این آیت رسید فکیف اذا جئنا من کل امه بشهید و جئنا بک علی هؤلاء شهیدا. در این حالت بود که پیامبر صلی الله علیه و آله صحابی میگوید که دیدم از چشمانشان اشک میبارید. گفت که کفا یا عبدالله، یعنی بس است. در اینجا پیامبر صلی الله علیه و آله همون حالت روز قیامت در تصور خود آورد که وجئنا بک علی هؤلاء شهیدا، که تو گواه می باشه برای این امتت. یعنی قرآن کریم تاثیر کرد بالای روح و روان پیامبر صلی الله علیه و آله. یک جایی در قرآن کریم میفرماد اولئک الذین یعلم الله ما فی قلوبهم فاعرض عنهم وعظهم وقل لهم فی انفسهم قولا بلیغا، که در اینجا با وجود این که به پیامبر میفرماید که اونها منظور مشرکین هست، یعلم الله ما فی قلوبهم، خدا میدونه چی تو دلشونه، فاعرض عنهم، از اونها روی گردان شو، ولشون کن، راهاشون پشت کن به اونها، ولی چی؟ موعظه‌شون کن، وعظهم. این آیه، تفسیر این آیه و معنی این آیه با قضیه موعظه کردن آیه، این با هم چه تناسبی اینجا وجود داره؟ اصلا وقتی که خداوند میدونه که در دل اینها هیچ خیری وجود نداره، اولئک یعلم الله ما فی قلوبهم، میدونه چی تو دلشونه، فاعرض عنهم، روی گردان شو ازشون، پشت به اونها بکن، وعظهم وقل لهم فی انفسهم قولا بلیغا. در اینجا مقصد آیه دو بعد است. اول بعدش است که دعوتگر و پیغمبر باید مایوس نشه از قومش، از مردمش، که خلاص این مردم مسلمان نمیشه، خلاص اونها را ترک بکن. نه، خدا متعال میگوید سیس اعراض بکن از اینها، ولی وعظت از اونها چی نکو، ترک نکو. با اینکه خدا میدونه در دلشون چیه. بله، یعنی خدا میدونه، مثلا در رابطه با فرعون خدا میدونه که مسلمان نمیشه، ولی برای موسی علیه السلام و هارون میگه فقولا له قولا لینا لعله یتذکر و یخشى. خدا میدانست که فرعون هرگز مسلمان نمیشد، ولی برای موسی علیه السلام و هارون میگه که فقولا له قولا لعله یتذکر، شاید پند بگیرد از صحبت‌های شما، متأثر شود. در اینجا خداوند متعال پیغمبر خود تربیت میکند که شما باید وعظ خود ترک نگوین، این وظیفه شما. در آیه دیگری که اشاره به همین در تایید صحبت‌های جناب علی فرمود که لم تعظون قوما الله مهلكهم او معذبهم عذابا شدیدا، خدا گفت که چرا قومی رو دارید نصیحت، یعنی مشرکین یا دیگران گفتند، گفتند چرا کسایی رو دارید نصیحت میکنید که خداوند اونا رو عذاب برشون نازل میکنه و نابودشون میکنه. یعنی بخشی از مؤمنین به بقیه گفتن تو ولشون کنید، موعظه‌شون نکنید، اینا خدا نابودشون میکنه و عذاب برشون نازل میکنه، اینا رو ول کنید، دیگه ارزشی نداره. حالا جواب اونها رو از جناب علی خواهیم شنید بعد از میان برنامه رو ببینید، برمیگردیم و ادامه بحث. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز، در بحث موعظه هستیم. همچنان سوالی رو پرسیدم از جناب دکتر عبدالعلی، اون آیه‌ای که فرمود لم تعظون قوما الله مهلكهم و معذبهم عذابا شدیدا. بله، در این رابطه حتی در بنی اسرائیل خداوند متعال میگوید که در بنی اسرائیل 3 گروهی بودن. اول گروهشانی بود که اونها را دعوت میدادن، امر بالمعروف نهی از منکر میکردن. دومشان سکوت کرده بودن.
نه امر به معروف میکردن نه از میکنن، نشسته بودن و فساد رو میدیدن. بله. سومشان کسایی بوده که در دل اونها رو بد میدیدن، نه امر میکردن و نه نهی میکردن. نه هیچ نه امر میکردن نه نهی میکردن، بلکه برعکس میگفتن کار اونام بیهوده است. بله همین آیه که خود شما تلاوت آره. کردین. در اینجا مفسرین چی میگن؟ مفسرین میگن که خداوند تنها یک گروه را نجات دادن، اونهایی که امر میکردن و نهی میکردن. نه اونها نجات پیدا کردن که ساکت بودن. بله. و به طریقه اولا اونایی هم که اینا رو سرد میکردن بله. سخت‌تر نابودشون. بله، یعنی اینها هم سبب سردی دعوتگران میشد. بس ولشون کنین، ترک کنین، فایده نداره. خدا فایده عذاب نداره. بله خدا اونها را عذاب میداد. اینها قوم مایوس بودن، خلاص مایوس اینها اصلاح نمیشن. ولی پیغمبرا وظیفه یأس ندارن، تا آخرین لحظه باید برای مردم خود دعوت بگوین، تا آخرین لحظه باید با مردم نصیحت و وعظ بکنن. نصیحت. و حتی ما در قرآن کریم آیات مختلفی داریم. خداوند متعال هم در رابطه فرم سواء علیهم انذرتم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. یعنی اگر بگو یا نگی اینها ایمان نمی، میگه در اینجا هدف خداوند چی است؟ هدف این آیات چیست؟ است که اینها در امو تقدیری که خداوند برشان نوشته کرده مسلمان نمیشن، ولی با وصفیازی هم خداوند تکلیف هست که دعوت بشن. باید برشان دعوت گفته شود. اگر مسئله فصل می بود درست است، این صف کفار است، این صف مسلمان است، کفار و مسلمان نمیشن. هر کس برای خود یک مثال داره، میگه بز با پای خود، گوسفند با پای خود. درست است. یک مثال همیان است که هر کس در راه خود روان است. نه خیر، این مثال در دعوت تطبیق نمیشد. این مثال در دعوت به معنای است که یک دعوتگر تا آخرین لحظه زندگیش مردم خود دعوت بده، مایوس نشود. یأس در دعوت جای ندارد. یأس و مایوسی در دعوت اسلامی جای ندارد. وظیفه داعی هست دعوت بکنه، نتیجه به دست خداست. در ادامه اونایی گفتن که معذرة الی ربکم، در اونجا گفتن که ما عذر خودمون رو در پیشگاه خداوند بیاریم. ما میدونیم که اینا ایمان نمیارن، میدونیم که خداوند اینها رو عذاب خواهد داد، نابود خواهد کرد، ولی برای اینکه عذر داشته باشیم در پیشگاه خداوند ما دعوت خودمون رو میگیم. بله. این حتی از علما میگن که وقتی که خداوند متعال میدانه که این شخص در حالت کفر میمیرد، چرا امر میکند به دعوتشان؟ میگه به خاطر حجت، اتمام حجت که در روز قیامت اینها نگن که ای خدایا چرا برای ما پیغمبر نفرستادی که ما ایمان می آوردیم. خدا میگه که ببینین اون برای فرعون موسی علیه السلام آمده بود، هارون علیه السلام آمده، برای فلانی قوم اون فلانی پیغمبر آمده بود. به خاطر اتمام حجت پیغمبران را امر میکنه که شما این وظیفه تان است. قسمی که شما نقطه اشاره کردین، وظیفه دعوتگرا و پیغمبرا و وعاظ این است که مردم همش اصلاح شود. یه چیزی هم خیلی جالب است خلال صحبت‌های شما و آیات دیگری که در قرآن کریم هست، یعنی همه تحت تأثیر موعظه حسنه قرار میگیرن مگر کافر. کفار سواء علینا او عظتنا ام لم تکن من الواعظین. هیچ تأثیری نداره. گفت که این کافرها گفتن قال الذین کفروا. یا در آیه‌ای که در سوره بقره فرمودید که سواء علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. اینا کافرن دیگه. کافرن معنیش معلومه، کسی که میدونه که حق کدامه ولی نمیپذیره دیگه، چون میدونه دیگه موعظه به فایده نداره. موعظه برای کسی که نمیداند، موعظه برای کسی که غافل شده، موعظه برای کسی که خوابیده، موعظه برای کسی که شهوت برش غلبه کرده. ولی کسی که میدونه این کاغذ سفیده ولی میگه نه سفید نیست، تو هر چقدر دلیل بیاری برای اینکه ثابت کنی این کاغذ سفیده در اون تاثیر نداره، چون میدونه سفیده ولی این کار میکنه. من این کاغذ بگه این سفیده، بعد بگه این مثلا شکل مستطیله، میگه نه. وقتی که میگه نه، تا هر چقدر دلیل بیاری، 100 تا برهان و فلسفه کبرا و صغرا و منطق براش بیاری، فایده ای نداره، ایمان نمیاره. سواء علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. در آیه هم گفتن قالوا سواء علینا او عظتنا ام لم تکن من الواعظین. چه وعظ بکنی ما رو چه وعظ نکنی ایمان نمیاره. بله. این تقریبا در اینجا خداوند متعال برای پیغمبراش دو مسئله را اونها را متوجه میشه. یکی وظیفه پیغمبر است، بله، و یکی آثار دعوت پیغمبر است. بله.
پیغمبران مکلف به این نیستند که آثار دعوتشون رو باید بگیرن. بله. یعنی حتما باید مسلمان شی. این وظیفه تو نیست. حتی ما حدیثی داریم در رابطه با روز قیامت، میگه پیغمبر است که معه امه، پیغمبر است که معه رهتون، و پیغمبر میاد که معه رهیتون، پیغمبر است که تا میرسه پیامبری هست یک نفر یا دو نفر هم یک باشه. نفر است. بعضی هم میگن کسی هم راش نیست. بله. این چی معنا داره؟ به این معنا نیست که پیغمبر خدا نخواسته تقصیر کرده در دعوت. تقصیر نکرده. اونها چی کردن؟ دعوت خود برای مردم بیان کرده، ولی قوم اصلاح نشده. بله. بله. قوم ایمان نیاوردن. حتی خیلی از پیامبران کشته شدن. بله بله. دیگه در اینجا پیامبران با وصف از اینکه قومشون ایمان نمیآورن یا معارضه میکنن، مخالفت پیامبر میکنن، باز هم خدا اونها رو میگه که وعظهم و قل لهم قولا کریما. در آیه دیگری که آمده بسیار صحبت‌های شیرین با اینها بکنین، صحبت‌های خوب بکنین، شاید اینها متاثر شون. یک شخصی بود به نام ابوالولید در مکه مکرمه. میگه از صنادید قریش بود و بسیار یک شخص عاقل و منطقی بود. میگه گفت که من محمد امروز از دعوتش باز میدارم. بله. پیغمبر از دعوتش باز میدارم. میگه هم مشرکین خوش شدن، ابو جهل و ابو لهب و فلان و فلان. بله. میگه وقتی که آمد پیش پیامبر صلی الله علیه و آله نشست، این وقتی که در سیرت پیامبر علیه الصلاه و السلام میخواندیم، بسیار درس ها و اندرز های است در قصه ابوالولید که میگوید. میگه وقتی که آمد برش گفت که یا محمد من میخوام برات صحبت کنم. میگه پیامبر صلی برش گفت که بگو ابوالولید چی داری؟ ماذا عندك؟ اون نشست برش گفت که ما از تو چنین میخوایم و چنین میخوایم و پیشنهاد میکنیم، بر تو دعوت رها بکن، بر تو پول میدیم و فلان فلان میدم. وقتی که تمام صحبتاش میگه تمام شد، پیامبر برش گوش داده، حتی کافر هستو از سرسختترین دشمنای پیامبر علیه الصلاه و السلام بازم برش گوش میداد که صحبتاش تمام شد. وقتی گپاش تمام شد گفت که انتهیت، دیگه چیز نداری صحبت، پیشنهاد نخیر. میگه پیامبر برش اما آیه قرآنی را خواند و وقتی که به آیت عذاب رسید، فإن اعرضوا فقل انذرتكم صاعقه مثل صاعقه عاد و ثمود. میگه همین آیاتی که پیامبر برای ابوالولید خواند، میگه اما انگشت به زبان پیامبر گذاشت، گفت که حسبک، از این بیشتر نخواند. ترسید ابوالولید، ترسید از چی؟ که اول تاثیر قرآن بود بالاش. دوم میگه از می عذاب ترسید. بعد از که به قومش برگشت، برشان گفتین که ابوالولید چی کردی؟ میگه رجعت بوجه غیر الذی ذهبت به. به چهره برگشتی که به او چهره نرفته بود، یعنی تاثیر کرد. به چهره دیگری برگشت. بله. یعنی این محمد بالای تو هم سحر کرد و تاثیر کرده برشان. بله درست است. ولی پیامبر علیه الصلاه و السلام ببین همون شیوه دعوتش که به شیوه با این صحبت کرد، قرآن برش کرد، برش تلاوت کرد. و قرآن بهترین وعظ و پندی بود برای کی؟ برای همه انسان ها و خصوصا برای مشرکین. پس وظیفه پیغمبران این نیست که ما ببینیم که کی مسلمان میشه نمیشه، باید با مسلمان ها دعوت کنیم غیر مسلمان نخیر. عموم انسان ها، درست است. عموم انسان ها به وعظ نصیحت چی داره؟ سراغ آداب موعظه، چون در باب اهمیت موضوع و موعظه و تاثیر اون صحبت های زیادی کردیم. مسلما قضیه مهمی مانند موعظه که خداوند این همه اهمیت داده و این همه آیات متعدد وجود داره، آدابی داره و باید به شیوه درستی این انجام بشه تا نتیجه مطلوب رو بده. هدف این نبوده فقط کسی بگه، حالا خیلی مواقع هست و در خلال صحبت‌های بنده و جناب عالی هم بود این موضوع، این که میگیم خب نتیجه دست خداست. این درسته، نتیجه دست خداست، ولی به خاطر همین مثلا خیلی از دعوتگران میگن ما میریم حرف خودمون رو میزنیم دیگه، خدا دست خداست هدایت بشن یا نشن. این مفهوم در اصل درسته، ولی دعوتگر اگه این مفهوم و این مقاله باعث بشه که ما درست انتخاب نکنیم، درست حرف نزنیم، نریم سراغ افراد مورد نظر و هر چی دهنمون اومد بگیم، چون میگیم هدایت دست خداست، درست هدایت دست خداست، ولی باید اسلوب درست رو انتخاب کنی. چرا خداوند فرمود موعظه حسنه، نفرمود فقط موعظه؟ ادعو الى سبیل ربک بالحکمه والموعظه الحسنه، نفرمود ادعو الى ربک بالموعظه. بله. هدف از آداب موعظه حسنه است که چه قسم ما میتونیم دعوت خدا
به شیوه موعظه حسنه تبدیل بکنیم. دعوت خو مطلوب است ولی هدف چیز دیگری هم هست که این دعوت به چه شیوهی باشد. هدف از آداب چیز باید همین اصول و همین اساسات باید در دعوت مراعات شود. بله. وقتی که مراعات شد بازی دعوت حسنه می شود. ایره ما تشبیه میتونم به این که ببینین یک طبیب یا دکتر یا پزشک وظیفه‌اش چیست؟ وظیفه‌اش چیست که علاج یک بیمار رو بکنه. در یک قریه یا در یک جای 5 پزشک است. یکی متخصص است، خوب تشخیص میکند و خوب علاج میکند. اکثر مردم به همین طبیب مراجعه میکنه. چرا؟ میفهمه که این یک شخصی فهمیده است و علاج بیماری ما را میکند. ولی 5 طبیب دیگری که است مردم برشان دوا میدهد و علاجشان میکنه ولی علاجشان درست نمی باشد. دعوتگر عین مثال دارد. وقتی که او طبیب متخصص یا پزشک متخصص که خوب علاج مردم میکند، او در همو فنش یا در همو وظیفهش یک شخص موفق است. مردم از او راضی است از نتیجه عملشان. دعوتگر این قسم است. اگر یک دعوتگر خوبی بود همین آداب در موعظه حسنه مراد کرد، یک انسان موفق است. ثمر یا نتیجه دعوت خود به دست میارد. چرا که هدف تنها دعوت نیست که ارائه معلومات یا برای مردم وعظ کردن مثلا تمام شد. نه خیر، باید ثمراتش هم به دست بیاری. تاثیر از این دعوت، تاثیرش چی است؟ مثلا ما مثال می پزشک و طبیب بگفتیم. تاثیر می علاج پزشکی است که انسان صحت بیابه، همین شخص بیمار صحت یاب شود، علاج شود. این چیز این نتیجه عمل هست، نتیجه علاج هست، نتیجه دارو دوا هست. داد انسان از بیماریش علاج پیدا کرد. این قسم دعوتگر است. آمد علاج مشکلات معنوی مردم با یک مشکل معنوی روبرو هستند. یک مشکل اجتماعی هست، مشکل فردی هست. این مشکل چه قسم یک دعوتگر حل میکند؟ این به لباقت یا به ذکاوت این دعوتگر تعلق میگیرد که چه قسم مایره مشکل این علاج ما کرده میتون. مثل قبلا شما یک مثال گفتین که با یک شخص چند افراد فامیل مخالف بودند در اینکه ازدواج کنه یا نکنه. شخص موفق کسی است که شما علاج مشکل بکنین، مشکل کلانتر نسازین. هر کس میتونه. ما یک مشکلی داریم فعلا در مسائل عام سیاسی یا اجتماعی 5-6 کارشناس مینشینه، هر کس نظر خود میگه ولی مشکل در جایش خود باقی میمانه. مشکل حل نشده، هر کس نظر خود میگه. این نظر گفتن حل نیست. حل است که شما این مشکل چه قسم حل میکنین. این مشکل آمد پیش شما، یا مشکل فردی است یا اجتماعی است، در جامعه هستی، حلش چی است؟ راههای حلش چی است؟ این دعوتگر موفق است که یک مشکل جامعه را حل بکنه برای مردم. در نتیجه چی؟ در نتیجه وعظ و نصیحت. پس هدف ما از آداب موعظه همین چیز است که اگر دعوتگر همین آداب مراعات کرد، این یک دعوتگر موفق است در جامعه. این میتونه که موعظه حسنه را برای مردم چی بکند؟ ارائه بکند. یک توقفی داریم، برمیگردیم و صحبت های جناب عالی بسیار شیرین است. توقفی میکنیم و برمیگردیم بینندگان عزیز. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث ما در مورد آداب موعظه هست. من یه چیزی رو قبل از اینکه به آداب موعظه بپردازیم یه چیزی رو یادم اومد. آیا موعظه کردن با امر به معروف و نهی از منکر دو چیز متفاوت است یا یکی است؟ نه خیر، در نتیجه همه یکی است. چرا که موعظه شاید امر به معروف باشد، موعظه شاید نهی از منکر باشد و همش دعوت است. آیا موعظه عامتر نیست از امر معروف نهی از منکر؟ بله عام است. یعنی موعظه عام است. یعنی تقریبا موعظه را غالبا در رابطه به اسلوب و شیوه و محتوا تعلق میگیرد. دعوت هست ولی این چیز این شیوهش است. ولی کار کردن روی احساسات و عواطف هست. اما امر به معروف نهی از منکر امکان داره این گونه نباشه. بله امکان داره یک امر به معروف و نهی از منکر امکان داره شیوه خشنتری درش وجود داشته باشه تا از بعضی انسان ها، در بعضی جاها نسبت به بعضی از انسان ها، اما نسبت در دعوت یا در موعظه نه، باید حتما اسلوب مناسبی که تأثیر احساسی داشته باشه. لذا خدا متعال یعنی امید دعوت
مرتبط ساخت با موعظه حسنه. ادعو الی سبیل بالحکمت و الموعظه الحسنه. هم در دعوتت باید حکمت باشد و هم دو موعظه حسنه باشد. حکمت چی رو میگوید؟ حکمت همون مسائل رو میگوید که تو باید به شکل یک انسان حکیم و دانا بتانی مشکل تشخیص بکنی، بعد از علاجش بکنی. این علاج با کدام اسلوب باشد؟ با اسلوب موعظه حسنه باشد. همین علاج مشکلی که تو میکنی دو باید موعظه حسنه باشد، به شیوه درست باشد، به طریقه درست باشد، به شکلی باشد که مردم از او استفاده بکنند، از او بهره ببرند. این موعظه حسنه است. پس موعظه حسنه از جمله ضروریات دعوت اسلامی است. در دعوت موعظه حسنه شرط هست. اگر شاید یک شخص دعوت بکند ولی دو موعظه نیست، دعوت هست موعظه حسنه نیست، نتیجه چی شد؟ نتیجه صفر می شود، یعنی بی نتیجه می ماند و حتی شاید بعضی اوقات نتیجه عکسی داشته باشد که مردم به جای که اصلاح شون متنفر می شوند. مردم اصلاح بکنید متنفر می شوند. پس به این شکل یعنی باید نباشه. ما در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله داریم که پیامبر علیه السلام بدون شک دعوت به اساس موعظه حسنه است، ولی در صحابه بعضی اسلوبشان کمی سخت‌تر بود. اما حدیث مشهوری که یک از اعراب میان در مسجد قضای حاجت میکنن، بول میکنن و صحابه بلند شدن، عصبانی شدن که چطور بیادبی میکنه در مسجد. پیامبر گفت که شما بگذارید که حاجت خود پوره بکنن. وقتی که او این اعرابی عالی میبینه این منظره که پیامبر چه قسم تعامل کرد با صحابه. وقتی که کار تمام شد پیامبر علیه السلام صحابه رو گفتن که شما یک دولچه آب بگیرین، این نجاست پاک بکنین و این صحابه را اعرابی رو برش میگوید که هذا المسجد لم تبنى لهذا الشيء، این جای این کار نیست که تو انجام دادی، باید این در جای دیگه انجام میدادی. در اینجا میگه این صحابی تعاملی که داد، میگه دعا کرد که ای خدای تنها و محمد اللهم اغفر لی و اغفر لمحمد ولا تغفر لغیرنا. بر دیگرا یعنی عصبانی شد از چی؟ از تعامل صحابه، در حالی که صحابه نیت بدی نداشتن، اونها میخواستن درست میگفتن ولی به هر حال با اسلوب تند. با اسلوب تند و این اسلوب تند تاثیرش تاثیر منفی بود، عکسی بود. حتی محدثین در حدیث میگوید که اگر صحابه این کار انجام میدادن چه بلاهای دیگر را بالای این اعرابی می آوردن. ولی آیا فکر نمی کنید یعنی حتی در روایات هم همینطوره فکر کنم نسبت به افراد مختلف موعظه فرق میکنه، تندی و شدت و نرمی و لیونت اون فرق میکنه؟ بله. مثلا من مثال ارزم، مثلا رسول الله علیه السلام با این اعرابی که اومده بود داخل مسجد و ادرار کرده داخل مسجد، به این نرمی و لطافت برخورد میکنه. ولی با یکی دیگری که با دست چپ غذا خورد، پیامبر بهش فرمود با دست راست بخور، گفت نمیتونم. پیامبر گفت لستطعت و دعا کرد بر علیهش و میگه اون شخص دیگه تا آخر عمرش با دست راست نتونست کاری بکنه، فلج شد. بله. خب چرا این به ما نمیگه که بله بعضی جاها شدت، بعضی جاها نرمی، بعضی جاها نسبت به آدمی که میاد، نسبت به انسانی که یکی از نمیدونه، مثل اون اعرابی گرچه کارش خیلی زشت بود ولی چون جاهل نمیدونه پیامبر به نرمی برخورد کرد. یکی دیگری داره عناد میکنه، تکبر و عناد میکنه که بیست در مقابلش، پیامبر به شدت برخورد میکنه. بله. بدون شکی بسیار نقطه مهم است. یک کسی یک کار را انجام میده به اساس جهل و نادانی، این معذور است. باید به این شکل با این شخص به بسیار شیوه خوب نرمی تعامل شود. نمیدانه، جاهل است. شخص دیگری که شخص عنید هست میدانه ولی باز هم حق قبول نمی کند، در اینجا شدت به کار است. این مثال عزیز داره جناب شیخ. یک شخص از چند فرزند داره، یک فرزند بسیار عنید است، نه صحبتای شما رو میشنوه، نه نصیحت شما رو میپذیره، همش عنادش چی میکند؟ به عنادش ادامه میده. و فرزند دیگر نمیدانه چیزها رو ولی بسیار شخص معقول هست، با این شخص به نرمی باید تعامل شود. اما او که عنید است کمی شدت که از عنادش اونها برگرده. لذا پیامبر علیه السلام هم به می شیوه با صحابه چی میکرد؟ تعامل میکرد. با همه یک سانه بود. وقتی که اینجا این صحابی کار انجام داد با یک شکل تعامل کرد، با صحابی دیگر به شکل دیگر تعامل کرد. در اینجا نرمش به کار نیست،
در اینجا شدت به کار است، چرا که حق پایمال می شود. ما حدیث داریم که رسول صلی الله علیه و لم ینتقم لنفسه بل انتقم حینما انتهکت شعائر الله. پیامبر هیچگاه عصبانی نمیشد در رابطه با مسائل شخصیش. یک شخصی به او یک صحبت زشت میگفت، تعامل زشت میکرد، پیامبر او را عفو میکرد. ولی وقتی که این تنتهک شعائر الله، یعنی شعائر دین خداوند زیر پا میشد، در اونجا باز عصبانی میشد، در اونجا باز نرمی به کار نیست. چرا یک دین خداوند چی میشد؟ در یک مجلس به دین اسلام توهین میشود، به خدا و پیغمبر و قرآن مثلا دشنام گفته میشد. انسان باید سکوت نکند که خیر است، خیر است، اشکال نه خیر. اینجا باز کمی شدت به کار است تا مردم بفهمه که نه خیر، این تعامل در این وقت باید به این شکل باشد. باید این کار نشود توهین به دین خداوند. خداوند متعال بر پیامبرش امر میکند که وقتی که مجلس در اونجا چی بود؟ فساد بود، در اونجا شر بود، فاعرض عنهم فلا میگه که ولا تکن مع الخائدین. یعنی با او مردم نشست برخاستن که بعضی دعوتگراست اینا به این شکل است که یک مجلس فساد است، بینشن خیر است، اشکال نداره، ما مردم دعوت میکنیم. نه خیر، اشکال داره. وجود یک دعوتگر در چنین مجلس حجت است برای دیگرها که باید در این مجلس نشستن ازی مناسب نیست. پس ما در هر جای میگه لکل مکان مقال و لکل فن الرجال. در هر جای باید با مو اسلوبش صحبت شود و در هر مکان باید هم قسم تعامل شود. بله. از دیگر مواردی که در باب آداب موعظه هست رو باز اشاره بفرمایید که ما. بله، آداب موعظه بسیار نقطه مهم است جناب شیخ. اولین ادبی که باید وعاظ و دعوتگرا متوجه باشد اخلاص است. بله. هر دعوتگر باید اخلاص داشته باشد در دعوتش، کدام هدف شخصی نداشته باشد. من این دعوت میکنم، مردم اسلام میکنم خاص به خاطر خداوند. این اخلاص شرط است. درست. در عبادات، در تعاملات، در دعوت، در هر چیز. در عملی که اخلاص نبود او بیهوده است. شاید یک شخص خیلی عالم بزرگ باشد ولی اخلاص نداره، این دعوتش بیفایده است، تأثیر نمیگذارد. مثلا یک شخصی است که مردم میگوید که شما ریش بگذارین، ریش سنت است و ثواب داره، خودش ریش شکل است. مردم میفهمن که تو دروغگو هستی. بله. در دعوت دروغ میگی، اخلاص نداری، ما را به چیزی امر میکنی که خودت او را انجام نمیدی. یک شخص خودش دروغ میگه، دیگران را از دروغ منع میکند. یک پدر است میگه خودش سیگار میکشه، فرزند میگه که تو سیگار نکش. هیچ چیز، یعنی مخلص نیست در صحبتش. پس اولین ادب اخلاص است که باید دعوتگران اخلاص داشته باشد. دوم ادب است که باید همین واعظ خودش متأثر باشد به امو دعوت که به دیگران میکند. بله. خودش یعنی امو چیزها را که برای مردم میگوید او را در خود داشته باشد و خودش هم متأثر شود در صحبتاش. ما اکثر دعوتگرا داریم، حتی پیامبر علیه السلام و صحابه الگو بودن. وقتی که صحبت میکردن در ضمن صحبتاشون اونها میگریستن، گریه میکردن از شدت تأثر به دعوتشون. آیه را میخواندن، تأثیر میکرد بالایشان. حدیث میخواندن، تأثیر میکرد. این چیز، این تأثیر است. این باید دعوتگر باید داشته شما باشه. فکر میکنین بند اولی که اشاره فرمودید بحث اخلاص خیلی قابل چیز نیست به نظر من، قابل تطبیق نیست. یک دو من احساس میکنم نباید این گونه باشه. نباید اخلاص تأثیر چندانی روی تأثیر گذاری موعظه داشته باشه. خیلی ها هستن، حتی در حدیث هم هست که میفرماد روز قیامت کسانی هستند که تمام هرچی در شکمشون هست بیرون ریخته و اونها مانند الاغی که دور سنگ آسیاب میگرده دور این دارن میگردند. مردم میرن که مینون رو میبینن، میگن فلان این شما هستید، شما که در دنیا ما رو موعظه میکردی، در ما رو نصیحت میکردی، الان چرا اینجا اینجوری وضعت؟ میگه ما شما رو نصیحت میکردیم ولی خودمون عمل نمیکردیم و به شما نهی میکردیم و خودمون میرفتیم انجام میگفتیم مثلا دروغ نگو، دروغ میگفتیم خودمون، میگفتیم مثلا نماز بخون، نماز نمیخوندیم و این گونه. یعنی عده‌ای هدایت شدن به وسیله همینها، اونا رفتن بهشت، اینا خودشون رفتن جهنم. نه. پس موعظه میتونه تأثیر داشته باشه اگر هم اخلاص نباشه، ولی برای خودشون و برای عاقبتشون خیلی بده. بله.
ولی اساس پذیرش تمام اعمال به نزد خداوند اخلاص است. هر عملی نه اون که برای خودش آره. بله. برای خود موعظه‌گر اگه بخواد ثواب داشته باشه باید حتما اخلاص باشه، ولی اگه بخواد اثر داشته باشه نیازی به اخلاص نیست. چه بسا یک انسان مخلص اما روش بلد نیست، مخلصه اما انسان تندخوییه، مخلصانه لله میگه فلانی سیگار نکش، ولی خودش چیه؟ موعظه بلد نیست موعظه بکنه، اما راست میگه، از ته دل میگه، اما چی نداره، یعنی روشش غلطه. یک چوبی دست میگیری میخواد با چوب ترک سیگار بده، میزنه طرف رو، ولی یکی دیگه میاد شرح میده برای طرف دیگه، خودش اصلا اخلاص نداره، پنهانی داره سیگار میکشه، ولی داره به این میگه به روش درست و علمی بهش ثابت میکنه که سیگار کشیدن بده. بله. و اون این سیگار رو ترک میکنه به خاطر اون، ولی خودش پنهانی سیگار میکشه. در اینجا هدف از اخلاص چی است جناب شیخ؟ ما وقتی نداریم، باید از یک دقیقه. اخلاصی رو میگوید که انسان در عمق قول و عملش صادق باشد. وقتی که بر مردم یک صحبت میکنی، یک عمل میکنی، دو صادق باشه، این اخلاص است. از ته دل باشد، از قلب باشد. وقتی که این دعوت به این شکل بود، او دعوت کامیاب است. اما اگر در زبان یک چیز بود، در دل دیگه چیز بود، او دعوت باز تاثیر ندارد، مثل منافقین در زمان پیامبر صلی الله علیه و آخر خیلی ها رفتن، خیلی ها هدایت شدن به وسیله انسان‌هایی که خودشون اخلاص نداشتن. عملا ما این رو می‌بینیم، کسایی که دروغ گفتن، راهنمایی کردن، در این لباسی اومدن، مدت زیاد طولانی پیش نماز بودن، مردم رو موعظه کردن، بعدا معلوم شده که اصلا مسلمان نبوده طرف. بله بله. فقط برای اهداف دیگه اومده، ولی خب عده زیاد استفاده کردن. بله. بس اینه که هدایت دست خداست، ولی اخلاص برای خودش شخص موعظه‌گر اگه نباشه قبول نیست. به انتهای برنامه رسیدیم. از حضور شما جناب شیخ دکتر عبدالعلیم احمدزی بسیار متشکرم و از شما بینندگان عزیز تا این لحظه با ما بودید بسیار متشکرم. خداوند می‌خوانم که به همه ما توفیق عبادت و طاعت خالصانه عنایت بفرماید. حکمت و موعظه حسنه یکی از موهبه‌های بسیار بسیار با ارزش است. سعی کنید اون رو یاد بگیرید. مهارت است. با حکمت بودن مهارت است، موعظه حسنه داشتن هم مهارت است. این را کسب کنید. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.